اماد این احساس تو فراموش کن. لطفاً به فکر بابات باش. منم ازدواج کرده بودم. بذار به پات بیفتم ولی هوری به دل تماس میکنم. جون باباتو نجات. دنیا में क्या बाकी रहा क्यों जाने ख्वाहिश करे तू दिल लगी की هوری فرزند شفیع محمد، شما را به عقد جمال الدین فرزند عبدالله با مهریه 100,000 روپیه در می آورم. آیا وکیلم؟ این ویدیو رو لایک کنید، کانالمون رو سابسکرایب کنید تا از سریال های جدیدمون هم آگاه باشید.